این جلسه قراره به صورت تخصصی در رابطه با ارزیابی تصاویر CBCT در درمانهای ایمپلنت صحبت بکنیم. ما در تصاویر CBCT تصاویر اگزیال رو معمولاً داریم و تصاویر پانورامیک رو که معمولاً در بالای تصویر قرار میگیرن. یه تصویر سه‌بعدی بازسازی شده ما داریم که این تصویر سه‌بعدیمون کمک میکنه که ما سطح استخوان رو توی مورد آنالیز قرار بدیم و در نهایت مهمترین جزء تصویر ما این ناحیه تصاویر کراس سکشنال ما هستن. اینجا بحث این پیش میاد که من رادیولوژیست چی رو دارم ریپورت میکنم؟ آیا من دارم اینجا سایز ایمپلنت شما رو به شما میگم یا دارم به شما میگم که شما چقدر استخوان داری؟ CBCT علیرغم تمام خوبیاش خیلی هم گل و بلبل نیست، محدودیت‌های خاص خودش رو داره. سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. وقت شما بخیر. خیلی ممنونم که ما رو تماشا میکنید. همونطوری که مستحضرید در بحث ایمپلنت های دندانی هستیم. در ادامه این موضوع ما قرار هستش که بررسی بکنیم تصاویر و گرافی های CBCT رو در این موضوع خاص. آقای دکتر سلام مجدد، خیلی ممنونم که تشریف آوردین، در خدمتتون هستیم. سلامت باشین انشالله. بسیار خوب. ما در جلسات قبل در رابطه با تکنیک‌های تصویربرداری پری‌اپیکال و پانورامیک صحبت کردیم. این جلسه قراره به صورت تخصصی در رابطه با ارزیابی تصاویر CBCT در درمان‌های ایمپلنت صحبت بکنیم. خب طبیعتاً لزوماً همیشه تصاویر CBCT برای ایمپلنت کاربرد ندارن، ولی من قراره یک توضیحات کلی بدم در رابطه با ارزیابی تصاویر CBCT. به صورت کلی تصاویر CBCT در کشور ما در ایران که پرینت میشن در قالب کلیشه هایی تحویل ما میشن که تشکیل شده از اجزایی هستند و این اجزا تقریبا در واقع به صورت یک استانداردی قرار گرفتن و این استاندارد رو تقریبا تمام کلینیک‌های رادیولوژی لحاظ میکنن. ما در تصاویر CBCT تصاویر اگزیال رو معمولاً داریم و تصاویر پانورامیک رو که معمولاً در بالای تصویر قرار میگیرن. این تصاویر اگزیال و تصاویر پانورامیک به عنوان تصاویر راهنما قراره برای ما نقش داشته باشند. به چه صورت به عنوان تصاویر راهنما قرار نقش داشته باشند؟ به این صورت که ما یک اعدادی رو در گوشه این تصاویر داریم. این اعداد منطبق بر هم هستند و اعدادی هستند که در گوشه این تصاویر کراس سکشنال قرار گرفتن. پس من اگر به عنوان مثال تصمیمم بر اینه که این ناحیه رو مورد آنالیز قرار بدم و این کات شماره 9 من هستش، به راحتی میتونم بیام سراغ کات شماره 9 من و این میشه اون ناحیه‌ای که من قرار مورد ارزیابی قرار بدم. پس تصاویر اگزیال و تصاویر پانورامیک قرار نقش راهنمای ما رو داشته باشن. میشه تصویر اگزیالمون، این میشه تصویر پانورامیکمون که ویژگیاشو جلوتر در رابطه باهاش صحبت میکنیم. یه تصویر سه‌بعدی بازسازی شده ما داریم که این تصویر سه‌بعدیمون کمک میکنه که ما سطح استخوان رو توی مورد آنالیز قرار بدیم و در نهایت مهمترین جزء تصویر ما این ناحیه تصاویر کراس سکشنال ما هستن. هر کدوم از این تصاویر چه ویژگی هایی دارن و ما از چه ویژگی هایی از این تصاویر قراره استفاده بکنیم. یکی این که در رابطه با تصاویر پانورامیک باید بدونیم که این تصویر پانورامیک بازسازی شده است برای ما. یعنی ما در نرم افزار میایم ریج بیدندانیمون رو مشخص میکنیم و به نرم افزار میگیم یک ناحیه مشخص از اطراف این در واقع ریج رو روی هم سوپر ایمپوز بکن و یک تصویر پانورامیک برای من بازسازی بکن. یعنی من این خط میدلاین رو برای نرم افزار مشخص میکنم، نرم افزار میاد این خط رو به صورت یک خط صاف تبدیل میکنه که میشه همین تصویر پانورامیکی که من دارم. خب حالا هر چقدر این ضخامت استخوانی که من براش تعیین میکنم کمتر باشه، رزولوشن تصویر من بیشتر میشه. الان نگاه بکنین توی این تصویر بالایی شما اینفرو آلوولار نرو رو و مسیر کانال رو کاملا واضح دارین میبینید. پس اینجا ما از یک تصویر پانورامیکی استفاده کردیم
که میزان کمی از استخوان رو هم سوپر ایمپوز کرده. در کنارش چه اتفاقی میفته؟ من یه سری نواحی آناتومیک مثل این نواحی ریشه رو از دست دادم، چون خارج از ناحیه تصویره. یعنی من وقتی اینجا مشخص کردم ریشه مثلا اینجا قرار گرفته، مثلا من خط چیز کنم ریشه اینجا قرار گرفته، پس از کات من خارج شده. و هر چقدر این ضخامت رو افزایشش بدم، یعنی بگم ناحیه بیشتری رو هم سوپر ایمپوز بکن، یک تصویر پانورامیک لایک واقعی تری به دست میارم، شبیه میشه به تصاویر پانورامیکی که ما داریم. ولی باز به هر حال من هر چقدر این ناحیه رو بزرگ در نظر بگیرمش، باز استخوان هایوید رو ندارم به عنوان مثال. پس استخوان هایوید رو که اینجاها تصویر میشن رو ما هیچ وقت در تصاویر پانورامیک لایک CBCT نداریم. یا تصاویر گاست مندیبل که معمولا اینجا میفته و اینجا میفته، به هیچ عنوان نمیفته هیچ وقت، چون من تابش از سمت مقابل رو ندارم. یا تصاویر سایه راه هوایی که معمولا اینجا تصویر میشه، من هیچ وقت تصویر سایه راه هوایی رو در تصاویر پانورامیکم ندارم. پس به خاطر همینه که ما میگیم تصاویر پانورامیک در CBCT تصاویر پانورامیک لایکن، تصاویر بازسازی شدن. حالا چه چیز مهمی اینجا وجود داره؟ من باید در تصاویر پانورامیک لایک CBCT حواسم باشه اگر یه دندون نهفته بیمار اینجا داره، این در تصویر من نمیفته. اگر یه دندون عقل لینگوالی یا باکالی داره، این در تصویر پانورامیک من نمیفته. پس اینا رو من باید کجا حواسم بهشون باشه؟ اینا رو من قرار برم از رو اون تصویر پانورامیکی به دست بیارم که خودم توی اینیشیال اگزامینیشن از بیمار تهیه کردم، درخواستش دادم. پس حالا اگر من میدونم یه دندان کانی نهفته اینجا وجود داره، بعد به رادیولوژیستم بگم آقا این دندون کانی نهفته موقعیتشو برای من مشخص بکن. پس این تکلیف تصویر پانورامیک. گفتیم تصویر پانورامیک در کنار تصاویر اکزیال قراره بیان به عنوان تصاویر راهنما مورد استفاده قرار بگیرن که من بفهمم توی این تصویر اکزیال، تو تصاویر کراس سکشنال کجا قرار گرفتم. یعنی موقعیت ایمپلنت دندانی من که اینجا هستش به عنوان مثال، این قراره بیفته رو کات شماره 9 و کات شماره 8 و کات شماره 9 و کات شماره 8 می شود کاتای اصلی من برای ارزیابی. خود تصاویر کراس سکشنال ویژگی هایی دارن که ما باید بدونیم. معمولا در تصاویر CBCT یه گوشه ای از تصویر یه خطکشی وجود داره. این خطکشه نقشش چیه؟ این خطکشه نقشش این نیستش که من بیام اینجا به این صورت طول اندازه گیری کنم، چون عملا دقت زیادی نداره. این خطکشه نقشش اینه که من بیام خطکشی که خودم تو مطب دارم رو روی این قرار بدم و به این نتیجه برسم که آیا این پرینت من ریل سایز هست یا ریل سایز نیست. اگر من خطکشم رو روی این کلیشه قرار دادم و 1 سانتیمتر خطکش من افتاد روی 1 سانتیمتر این کلیشه، یعنی تصاویر من ریل سایزه. حالا دیگه میتونم خطکشمو بردارم تو هر زاویه‌ای که میخوام اندازه‌گیریامو انجام بدم. مثلا این مقطع برش نخورده، من بیام این مقطع رو اندازه‌گیریاشو انجام بدم. خب دیگه من محدود به این 4 تا اندازه‌ای که رادیولوژیست من اندازه‌گیری کرده نیست. مثلا اینجا به این نتیجه میرسم که رادیولوژیست من اشتباه اندازه‌گیری کرده، دیگه من نمیام برم که آقا برو اینو اندازه‌گیری مجدد بکن، خط کشیمو برمی‌دارم راحت این چیز فاصله رو که میخوام خودم اندازه‌گیری میکنم. خب پس تکلیف این در واقع خطکش این گوشه مشخص شد. در کنار این خطکش ما 2 تا عدد دیگه این گوشه داریم، یکی تیکنس ماست و یکی اسپیس ماست. اسپیس رو یه وقتایی در قالب اینتروال هم ازش استفاده میکنن. تیکنس چی میگه؟ تیکنس دقیقاً همون چیزیه که ما اینجا تو پانورامیک داشتیم، اینکه چه مقداری از ناحیه آناتومیک من بیاد رو هم سوپر ایمپوز بشه. هر چقدر این تیکنسه میاد پایین تر، رزولوشن من میره بالاتر. پس هر چقدر این تیکنسه کمتر بشه، رزولوشن من بالاتر میره. اسپیس من چی میگه؟ اسپیس من فاصله هر کدوم از این مقطع ها نسبت به هم هستش.
پس وقتی که من اسپیسم و تیکنسم برابر هم قرار میگیره، این مقاطع به صورت پاره آجرهای یک اندازه در کنار هم این دیوار چیده شده و من هیچ دیتایی میس شده این وسط ندارم. ولی اگر اسپیس من افزایش پیدا بکنه، عملاً یه مقداری این وسط دیتا میس میشه در فاصله بین این برش ها. پس ما باید توجه بکنیم که تیکنس و اسپیس همیشه باید برابر هم باشه. اما چه عددی برای این در واقع اندازه ها مناسب هست؟ خب ما اینجا باید یه نگاهی بکنیم به این که من قرار اینجا چه درمانی انجام بدم. برای درمان ایمپلنتی که مثلا کوچکترین قطر ایمپلنت ما یا شایدترین قطر ایمپلنت ما 4 میلیمتره، پس هر یک ایمپلنت قرار 2 تا از این برش ها رو وقتی 2 میلیمتره اشغال بکنه. یعنی من وقتی که اینجا اومدم یک ایمپلنت قرار دادم، ایمپلنت من که به این صورت خطی نیستش، که ایمپلنت من یک حجمی داره. بله. خب این حجم 1 کات و 2 کات در کمترین حالت رو مشغول میکنه. پس وقتی من از تیکنس 2 میلیمتر استفاده میکنم، در عین حالی که دیتای میس شده ای ندارم، دیتای زیادی هم ندارم که آنالیز کردن این منو گیج بکنه و با یه اندازه گیری مشخص یا با نهایتا میانگین گرفتن 2 تا اندازه میرسم به اون اندازه‌ای که میخوام. حالا شما فکر کنین همین رو من بیام تیکنسم رو بذارم 0.5 میلیمتر، برای یه ایمپلنت قرار 8 تا از این مقاطع رو مورد ارزیابی قرار بدم و چقدر دیتا و چقدر اندازه و من رو گمراه میکنه. پس اگر تغییرات استخوانی خیلی زیاد نیست، یعنی یک ریج همگن همسان داریم و ناحیه بیدندانیمون هم خیلی کوچیک نیست، مثلا در ناحیه بیدندانی دندون مثلا لترال پایین شما کل فضای بیدندانیتون 4 میلیمتره 5 میلیمتره. خب اینجا دیگه کات 2 میلیمتری به درد شما خیلی نمیخوره، چون کلا میشه 2 تا مقطع. اینجا ما میریم سراغ کات 1 میلیمتری. پس اگر تغییرات استخوانی زیاد نیست و فضای بیدندانی شما خیلی کوچیک نیست، تیکنس 2 میلیمتر میتونه یه تیکنس استاندارد نرمالی باشه. ولی اگر تغییرات استخوانی خیلی زیاده، یعنی من دارم وقتی به پانورامیکم نگاه میکنم ببینم این استخوان خیلی داره بالا پایین میشه، خیلی یک خود تغییر داره میکنه، اینجا دیگه من باید برم سراغ تیکنس های کمتر. اگر خاطرتون باشه توی قانون شماره 3 مون صحبت از این شده بود که تصاویر CBCT باید به صورت ارتوگونال تهیه بشن. این ارتوگونال بودن به چه صورته؟ ما وقتی که در یک CBCT رو تهیه میکنیم یک فیلد آف ویوی مشخص میشه. فیلد آف ویو این باکس قرمز رنگیه که اینجا وجود داره. وقتی که این تصویر ارتوگونال تهیه میشه یعنی یک ضلعش موازی پلن اوکلوزال ما هست و یک ضلعش موازی سطح ریشه های ما هست. ولی وقتی ارتوگونال تهیه نشه، الان دقت بکنید پلن اوکلوزال ما به این صورته ولی در واقع فیلد آف ویو ما اینجوری مشخص شده، یک زاویه اینجا وجود داره. همین زاویه در رابطه با ریشه های ما هم وجود داره. من ریشه هام به این صورته، در صورتی که وقتی قرار برش بخوره قرار به این صورت برش بخوره. کاتای ارزیش با زاویه میشه. این تفاوت خودش رو کجا نشون میده؟ وقتی پلن من ارتوگوناله، طولی که من اندازه گیری میکنم اینه. وقتی غیر ارتوگوناله، طولی که من اندازه گیری میکنم اینه. و دیگه ما همه از مثلثات خاطرمون هستش که این دوتا با توجه به اینکه دو ضلع یک مثلث هستن اندازه‌شون با هم برابر نیست. اینجا اون اتفاقی میفته که رادیولوژیست شما یک اندازه‌ای رو به شما داده و شما میری در دهان بیمار میبینی این اندازه با واقعیت تطابق نداره. پس اهمیت ارتوگونال بودن این در واقع تصاویر CBCT اینجا خودش رو نشون میده. حالا من از کجا میتونم بفهمم یه تصویر ارتوگونال تهیه شده یا نه؟ تصاویر CBCT که به صورت ارتوگونال تهیه بشن، وقتی که شما نگاه بکنید میبینید که این خطوط موازی سطح ریشه ها قرار گرفتن، در صورتی که اگر این ارتوگونال تهیه نشده باشه شما میبینید خطوطتون به صورت عمودیه و ریشه هاتون مثلا به این صورت قرار گرفتن. تو اندازه‌گیری خیلی اشتباه زیادی میشه. دقیقاً تو اندازه‌گیری این مسئله خودش برای ما یک بحرانی میشه که
در نهایت میتونه به فیل شدن درمان ما یا ایجاد یک مشکلات در درمان ما منجر بشه. حالا وسط صحبت شما یک سوالی بپرسم، حالا بیشتر حالا یک سوال شخصی هست که یه صحبتی با یکی از اساتیدی که جراح بودن داشتیم صحبت می‌کردیم، گفتن این اندازه هایی که حالا توی رادیولوژی یا رادیولوژیست مشخص میکنه یا نرم افزار شاید مشخص بکنه، گفتش اون خیلی وقتا بستگی به من جراح داره که میخوام جراحی بکنم. خب یه سری جاها من بر اساس اون نوع پروتزم، بر اساس اون نوع فضام شاید یک ایمپلنت شورت استفاده کنم، یک ایمپلنت بزرگتر شاید استفاده بکنم، شاید اون اندازه‌گیری که مثلا باشه، مثلا به عنوان مثال میگم مثلا 10 میلیمتر، از اون 10 میلیمتر من 2 میلیمترشو برای خودم فیل شده در نظر بگیرم. و این اختلاف نظرهایی که بین حالا اون رادیولوژیست و اون جراح هست آیا خیلی مخاطره آمیز نیست یا نه میشه منیجش کرد؟ آره ببین دکتر، اینجا بحث این پیش میاد که من رادیولوژیست چی رو دارم ریپورت میکنم. آیا من دارم اینجا سایز ایمپلنت شما رو به شما میگم یا دارم به شما میگم که شما چقدر استخوان داری؟ اصطلاحاً ما اینجا داریم میگیم اندازه اویلیبل بون رو من دارم برای شما ریپورت میکنم، یعنی اندازه استخوانی که شما موجود داری. یک جراحی میتونه بیاد توی این مقطع ایمپلنت رو از اینجا قرار بده یا نه سابمرجش بکنه 4 میلیمتر از اینجا قرارش بده. خب وقتی که از اینجا قرار میده ایمپلنت رو سابمرجش میکنه دیگه 16 میلیمتر نداره. این 4 میلیمتر بالا همون فضایی میشه که شما میگین اصطلاحاً حیفش بکنم یا پرتش بکنم. خب پس من اینجا صرفاً دارم اویلیبل بون رو برای شما ریپورت میکنم. شما ممکنه یه ریجی داشته باشین مثلا به این صورت ریج باریک، حالا مثلا من یه خورده باریک ترم این ریج رو بکشم، یه ریج اینجوری. خب شما وقتی که ایمپلنت رو بیای سابمرج بکنی، بذار من میخوام خیلی باریک بکشم، باریک نمیشه، این شد. خب من وقتی ایمپلنتمو قرار باشه از اینجا 4 میلیمتر رو به من بده قرار بدم، خب این فضای تکلیف این فضای استخوانی چی میشه؟ این قراره کات بشه دیگه. بله. پس وقتی که من بیام طول رو از این بالا گرفته باشم عملا من دارم به شما طول اشتباهی رو میدم. پس ما میگیم آقا این فضای اویلیبل بون ماست. حالا شما بر اساس سیستم ایمپلنتت و بر اساس دست خودت که چقدر داری سابمرج میکنی، حالا دیگه تصمیم میگیری که چقدر فضا داری و چقدر این رو بتونی ببری پایین. این دیگه اون داستان تفاوت در جراحی و تکنیک در واقع جراحیشون. خب در کنار تصاویر دیگه ما یه سری تصاویر سه‌بعدی داریم. تصاویر سه‌بعدی در CBCT در عین حالی که خیلی کمک کننده هم برای ما، میتونن بسیار گمراه کننده باشن. چرا؟ چون آرتیفکت فلزی میتونه باعث بشه ما یه قسمتی از این فضا رو اصلا در تصویرمون نداشته باشیم، ولی در کنار اون خیلی راهنمای خوبی هم برای ما. مثلا شما الان توی این تصویر سه‌بعدی که نگاه میکنید اینجا یه مقدار تخریب استخوان دارین میبینید، یعنی میبینید که من استخوانم اینجا کورتیکال پلیت باکال رو نداره. تشخیص نبود این کورتیکال پلیت باکال در تصویر کراس سکشنال نیاز به یک چشم خیلی آماده داره که من بیام فالو بکنم ببینم که کورتیکال پلیتم اینجا تا اینجا اومده، از اینجا دیگه من کورتیکال پلیت رو ندارم تا اینجا. خب اگر من چشمم آماده نباشه اینو نمیتونم تشخیص بدم که اینجا بون دیفکت دارم، ولی تصویر سه‌بعدی میتونه منو به راحتی راهنمایی بکنه که اینجا یه دیفکت وی شکل دارم. حالا میرم تو تصاویر کراس سکشنالم و میگردم این مقطع وی شکل رو پیدا میکنم. پس این میشه اون پکیج CBCT که در اختیار ما قرار میگیره. ولی CBCT علیرغم تمام خوبیاش خیلی هم گل و بلبل نیست، محدودیت‌های خاص خودش رو داره. ما در تصاویر CBCT دو نوع آرتیفکت داریم. یک استریک آرتیفکت ها، این ستاره هایی که در مابین نواحی فلزی و مابین این دوتا قرار میگیرن، خطوط اوپک و رادیولوسنتی هستن که ما درگیرش هستیم، و دو رینگ آرتیفکت ها، نواحی به صورت گردی که در اطراف نواحی فلزی خودش رو نشون میدن. ما وقتی قرار اوستو اینتگریشن رو ارزیابی بکنیم، کجا رو قرار ارزیابی بکنیم؟ فاصله بین ترید ایمپلنت رو با استخوانمون. پس
این رینگ آرتیفکتی که وجود داره عملا نمیذاره من اونجا رو چک بکنم. به خاطر همینه که CBCT در ارزیابی‌های بعد از ایمپلنت برای بررسی اوستو اینتگریشن اصلا کاربردی نداره و من مجبورم برم سراغ تکنیک‌های پری اپیکال. از طرف دیگه وقتی بیمار من پر از بازسازی‌های دندانی و فکی هست، پست و کور متعدد داره، ایمپلنت فراوون داره، الان دیگه اینجا CBCT محدودیت داره. من نمیتونم از CBCT تصویر ایدال به دست بیارم. شما فکر کنین همین بیمار اینجا یه ایمپلنت داشته باشه و یا اینجا یه ایمپلنت داشته باشه و شما بخوای اینجا براش یه ایمپلنت بذاری، اصلا هیچ دیتایی از استخوان اون وسط نداری. اینجا اونجا میشه که من رادیولوژیست در بازسازی این CBCT عملا دستم بسته است و به خاطر نبود اطلاعات و نبود تصویر نمیتونم دیتای خوبی برای شما تهیه بکنم. خب دکتر اگر اجازه بدین ما همینجا تصاویر و ارزیابی های CBCT رو متوقفش بکنیم. یعنی ما در واقع تو این جلسه یاد گرفتیم که یک CBCT چجوری باید بررسی بشه، مقطع کراس سکشنالمون رو چجوری باید انتخاب بکنیم، پانورامیک کجا به دردمون میخوره، تصویر سه‌بعدی کجا به دردمون میخوره و بعد بریم در جلسه آینده صحبت بکنیم که این تکنیک‌های تصویربرداری که در 2 جلسه گذشته با هم صحبتش رو کردیم قراره در طرح درمان ایمپلنت کجا به دردمون بخوره و چجوری آنالیزش رو بکنیم. خیلی عالی. خیلی مبحث مهمی بود که بتونیم یک دانش ابتدایی رو راجع به خود CBCT داشته باشیم که چه چیزهایی به ما میده که بتونیم در ادامه توی طرح درمانمون ازش استفاده بکنیم. خیلی ممنونم آقای دکتر. ممنونم. خیلی قسمت خوب و کاملی بود. امیدوارم که برای شما هم مفید بوده باشه. ان شاءالله در قسمت آینده در خدمت شما هستیم. خیلی ممنونم آقای دکتر. سلامت باشین. قربان شما. خدا نگهدار. خدا نگهدار.